مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 10 تا آغاز دوره نوی تحصیل روزهای به شمار مانده است. بعد یک چند روز این میدان پر از کودکان میگردد. این مکتب یکی از کلانترین مؤسسه تعلیمی در شهرک اولبوک و ناحیه واسه میباشد. مکتب به سال نوی تحصیل پورا آماده شده است. در راهروها و اویزه‌ها از نوشته‌های بزرگان در وسط مکتب علم آموزی، پند و اندرس‌های بزرگان برای کودکان دقت جلب کننده پیشنهاد رهبریت مؤسسه و مهنتی کارمندان قسم خواجگی ماهیت تربیوی دارند. دقت هر یک نفر از اینجا میگذشته را به خود جلب می‌سازند. بناهای تعلیمی از دو آشانه عبارت بوده، با وجود آنکه سال 1973 ساخته شده است در حالت خوب قرار دارند. صنفخانه‌ها برای گذراندن مشغولیت‌های درسی پورا آماده میباشند. فرش صنفخانه‌ها رنگ کرده شده، تیره‌ها آینه بندی شدند. در سه بنای تعلیمی همه صنفخانه‌ها همین طور تعمیر جاری کرده شدند. در مؤسسه تعلیمی رقم 10 ناحیه وسه 1730 نفر خواننده تحصیل менамуд ки имсол 130 خواننده نسبت به سال گذشته زیاد گردید. خب مؤسسه تعلیمی رقم 10 ناحیه وسه 34 صنفخانه دارد. در این سال ما از حساب حاکمیت دولتی ناحیه وسه و اساسیاسیای والدین آموزگاران صنفخانه‌ها و مؤسسه را پورا از تعمیر برآوردیم و ماموریت مؤسسه تعلیمی رقم 10 ناحیه وسه با کالکتیو آموزگاران پورا آماده است که علمی شاگردای خود را به سال نو تحصیل فرا بگیرند. مثل این مکتب دیگر مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه وسه به سال نو تحصیل آماده می‌شوند. این مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 11 در دهات توگرک دهه توگرک واقع است. بناهای تعلیمی مکتب از دو آشانه عبارت بوده. در 22 صنفخانه این سال زیاده از 1000 نفر کودکان به تحصیل فرا گرفته می‌شوند. این مؤسسه از سال 1976 خب فعالیت میکند و با استفاده داده شده بود. در تیره‌ها اکثریت از فرسوده شده بودند، در حالت کارناشایان بودند. با دستگیری به واسطه شعبه معارف خب شخصا خودی رئیس ناحیه و دیگر جماعت توگرک خب دیگر شخصان صاحب کار مکتب امسال از تعمیر جاری برآورده شد. صنفخانه ها پورا تعمیر کرده شد. داخل بناهای تعلیمی بیرون همه از تعمیر برآورده شد و یک چیز رو باید قید نماییم که شخصا خودی رئیس ناحیه خب دو صنفخانه رو پورا از تعمیر برآوردند و ما باور داریم که دیگر شخصان هم باز دستگیری میکنن و مکتب در سالهای آینده هم باز نقصتر از تعمیر برآورده می شود. در این مؤسسه تعلیمی کارهای ساختمانی انجام یافته است. کارهای نصب کردن شعار و آویزه‌ها هم روزهای نزدیک به انجام میرسند. رهبریت مؤسسه و آموزگاران مقصد دارند که روز 1 سپتامبر شاگردان را در سطح خیلی بلند استقبال میگیرند. گزارش خواجه نظریف، خدای نظر زهروف از ناحیه وسه برای برنامه اطلاعاتی نوید.